کوروش پس از کشته شدن دو گردشگر اسرائیلی در مصر، اسرائیل از شهروندانش خواسته تا از مصر خارج بشن و به دیگر کشورهای خاورمیانه هم سفر نکنن. وزرای خارجه مصر و اردن در خصوص درگیری‌ها میان اسرائیل و حماس تلفنی گفتگو کردند و خواهان کاهش تنش‌ها و حفاظت از غیر نظامیان شدند. اوایل امروز یک شنبه رهبران اردن و مصر و همچنین اردن و عراق هم در مورد آخرین تحولات در غزه رایزنی کرده بودند به صورت تلفنی. وزارت خارجه قطر بیانیه جدیدی را صادر کرده و در مورد افزایش تنش‌ها به ویژه بین اسرائیل و حزب الله لبنان ابراز نگرانی کرده. مقامات شماری از کشورهای منطقه همچنین با همتایان اروپاییشون در مورد آخرین تحولات در غزه رایزنی کردند. بعد از ظهر یک شنبه دهاتن در استانبول ترکیه در حمایت از حمله حماس به اسرائیل تجمع کردند. تجمعی در عراق هم شکل گرفت و شماری از اعضای شبه نظامیان نیابتی جمهوری اسلامی به خیابون اومدند. کتاب سیدالشهدا از گروه های شبه نظامی وابسته به جمهوری اسلامی بیانیه‌ای صادر کرده و تهدید کرده که اگه آمریکا در تحولات غزه دخالت کنه به مواضع آمریکا نه فقط در عراق، در تمام منطقه حمله میکنه. طرفداران حزب الله هم در لبنان به خیابان آمدن و از گروه های فلسطینی حمایت کردند. مراکش که روابط خودش رو با اسرائیل عادی سازی کرده بیانیه‌ای صادر کرده و درخواست کرده که اتحادیه عرب در خصوص تحولات غزه جلسه اضطراری تشکیل بده. سازمان همکاری های اسلامی هم بیانیه‌ای صادر کرده و در مورد درگیری ها بین حماس و اسرائیل ابراز نگرانی کرده. در این بیانیه سازمان همکاری اسلامی مدعی شده که تجاوزهای اسرائیل باعث چنین تنش‌هایی شده و تجاوزهای اسرائیل صدها تن از مردم فلسطین رو کشته. در این بیانیه اشاره‌ای به حمله حماس به اسرائیل نشده. خبرگزاری آسوشیتد پرس هم گزارش داده که اسرائیل از مصر درخواست کرده برای اطمینان از امنیت و سلامت کسانی که حماس به اسارت گرفته میانجیگری کنه. طبق این گزارش ظاهراً مقامات امنیتی مصر گفتگوهایی رو با هم حماس و هم مقامات اسرائیل داشتن. بسیاری از کشورهای منطقه هم از دیروز شنبه وقتی این درگیری ها آغاز شد بیانیه صادر کردن و در مورد این تنش ها ابراز نگرانی کردن. بسیاری از کشورها اسرائیل رو عامل این افزایش این تنش ها معرفی کردن و به حمله حماس اشاره ای نکردن. اما واکنش ها در میان مردم در منطقه به سه دسته تقسیم میشه. برخی از حمله گروه های فلسطینی و حماس به ویژه حماس به اسرائیل حمایت کردن. شماری حمله حماس و به ویژه خشونت علیه غیر نظامیان رو محکوم کردند و تعدادی هم میگن که حمله حماس نقشه جمهوری اسلامی برای متوقف کردن صلح بین اسرائیل و عربستانه.